این چه عبدیه؟ چه عبدی؟ این چه عبادتیه برادران خواهران که بزرگترین دانشمندان عالمان متفکران از فهمش عاجزن که یه نفر در برابر چشمش 72 بدن قطعه ریخته تو بیابون رو خاک، سرها جدا، لباسا غارت شده، تو گودال صدای ناله 84 زن و بچه و دختر رو داره میشنوه، در کمال تشنگیه، در کمال گرسنگیه. یه چنین آدم داغ دیده که داره موارد داغو با چشم میبینه، که داره موارد مصیبت رو با گوش میشنوه، تشنگی به اوجه، گرسنگی به اوجه، زخمهای بدن به اوجه. این چجوری قابل فهمه؟ این عبادت سجده بالاترین مرحله عبادته که یه چنین کسرتشو بذاره رو خاک عبادت کنه. الهی رزن به قضایک.